تصور کن یک پدری از صبح سر کار بوده، ظهر برای ناهار و استراحت میاد خونه. ساعت 2 ظهر، زمانی که میخواسته به محل کارش برگرده، دختر 3 سالش رو توی کوچه میبینه که مشغول بازی بوده. میبوستش و ازش خداحافظی میکنه و به محل کارش میره. اما بعد از 2 ساعت باش تماس میگیرن. بهش میگن بچت ناپدید شده. برمیگرده ولی هرچی میگردن هیچ اثری از اون بچه نیست. اون بچه کجاست؟ چه اتفاقی براش افتاده؟ سلام، من امیر خالقی هم. شما دارین تحلیل جنایی رو میبینید. ما قراره تو این کانال پرونده‌های جنایی رو بررسی کنیم، تحلیل کنیم، با هم راجبش حرف بزنیم تا علاوه بر ترس و هیجان به یک آگاهی برسیم. آگاهی از نحوه ارتکاب جرم و نحوه انتخاب قربانی ها. هرچند ما داریم روزهایی رو سپری میکنیم که برای هممون خیلی سخته، یعنی انقدری وحشتناک و تلخه که حتی حرف زدن راجبش هم آدم رو عذاب میده. اما من اعتقاد دارم که همیشه توی طول تاریخ، توی کل تاریخ، ایران همیشه مظلوم بوده و اتفاقهایی و تجربه های تلخی رو داشته که به نظرم حقش نبوده. و توی این 1 ماه همش به این فکر میکردم. خب من یک چیزی رو گفتم، یک شعاری دارم، یک هدفی دارم. توی یکی از ویدیوهام راجبش صحبت کردم که من از زدن این کانال هدفم اینه که یک خانواده تشکیل بدم. امیدوارم که از این خانواده کوچیکی که تا به الان تشکیل دادیم هیچ کسی کم نشده باشه و همه دنبال کننده های من الان باشن، برنامه من رو ببینن، صدای من رو بشنون، برام کامنت بذارن و امیدوارم که روزهای بهتر و روشنتری رو پیش رو داشته باشیم، چرا که اعتقاد دارم حقمونه. بریم سراغ برنامه امروز. میخوایم بریم مشهد. 20 اردیبهشت ماه 1401 ساعت 4 بعد از ظهر. کوی مهدی مشهد، کوچه شهید شیری نژاد. زمانی که مهرسای شهنازی 3 ساله ناپدید میشه. ساعت 4 بعد از ظهر مادرش به پدر مهرسا زنگ میزنه و بهش میگه که بچه‌مون نیست، ناپدید شده یا گم شده و هیچ اثری هم ازش نیست. پدرش از محل کارش برمیگرده خونه. همه جا رو میگردن. کوچه‌های اطراف، خونه‌های همسایه‌ها، از همه پرسجو میکنن، اما هیچ خبر و اثری از این بچه به دست نمیاد. به نزدیکترین اداره پلیس مراجعه میکنن. گزارش مفقودی میدن، اما خب به دلیل اینکه طبق قوانین گزارش‌های مفقودی توی 24 ساعت ابتدایی هیچ پیگیری نمیشه، یعنی در حقیقت گزارش ثبت نمیشه، چون این احتمال رو میدن شاید بچه جای قایم شده، خونه همسایه رفته، جایی داره بازی میکنه و پیدا میشه. البته که خب توی بیشتر گزارش‌های مفقودی توی 24 ساعت اول شخص مفقود شده یا گم شده پیدا شده. اما پدر و خانواده مهرسا بعد از مراجعه به کلانتری دوباره به محل برمیگردن و با همه همسایه ها بسیج میشن تا شاید بتونن یک ردی، یک سرنخی، یک خبری از بچهشون به دست بیارن. طبق گفته های پدر مهرسا میگه ما همه جا رو گشتیم، حتی زیر مبلار هم گشتیم، هر جایی که فکر میکردم شاید این بچه رفته اصلا قایم شده، اما هیچ خبری ازش نبود. توی مرحله بعدی، یعنی توی همون روز اول، یک مدرسه‌ای بوده روبروی خونه مهرسا که دوربین مداربسته داشته. میرن به اون مدرسه مراجعه میکنن. خب اون مدرسه یک سرایداری داشته. ابتدا بعضی ها به سرایدار هم کمی مشکوک بودن. با مدیر مدرسه ارتباط میگیرن. بعد از هماهنگی هایی که انجام میشه، دوربین مداربسته جلوی مدرسه که مشرف به خونه مهرسا بوده رو مورد بررسی قرار میدن. گوشه تصویر یک پسر دوچرخه سواری رو میبینن که میاد و یک دختر بچه‌ای رو سوار دوچرخه میکنه و میره. با توجه به اینکه کیفیت دوربین پایین بود و سوژه نسبت به دوربین هم فاصله زیادی داشت،
خیلی واضح نبود که اون شخص کیه و اون دختر بچه کیه. میرن دوربین مغازه‌های دیگر رو چک میکنن تا بتونن هویت اون شخص رو شناسایی بکنن. بعد از اینکه دوربین‌های مغازه‌ها رو چک میکنن متوجه میشن که اون بچه مهرسا نیست. خب نگرانی ها خیلی بیشتر میشه، بررسی ها بیشتر میشه تا اینکه خب توی همون روز اول هیچ خبری از بچه نبود و در روز بعدی با مراجعه دوباره به کلانتری بررسی ها بیشتر و دقیق تر صورت میگیره. توی محله یک ولوله‌ای به پا شده بود و همه نگران این بچه بودن، اینکه کجاست، چه اتفاقی افتاده براش و همه داشتن دنبالش میگشتن. به طوری که یکی از همسایه‌ها که یک تاکسی داشت عکس مرسا رو روی شیشه ماشینش میچسبونه و تا شاید اینطوری یک خبری از این بچه به دستش برسه یا شاید کسی دیده باشتش. حالا توی شهر که داره میچرخه شاید کسی خبری ازش داشته باشه و این خانواده رو بتونه از نگرانی در بیاره. اما 5 روز میگذره از گم شدن این بچه و هیچ خبر و هیچ نشونی هم ازش نیست. توی همون کوچه و توی همسایگی مرسا و خانوادهش یک خونه‌ای بوده که نیمه کاره بوده و در حال ساخت بوده. خب صاحب اون ملک و صاحب اون خونه توی روز 5 گم شدن این بچه وارد اون خونه میشه که حالا یه سری بررسی‌هایی می‌خواستن انجام بدن، می‌خواستن خونه رو بازدید بکنن. در رو که باز میکنن وارد فضای خونه میشن، متوجه یک کیسه سفید رنگی که وسط حالا اون فضای خونه افتاده میشن. نزدیک میشن، زمانی که محتویات اون کیسه رو بررسی میکنن متاسفانه متوجه میشن که یک دختر بچه است. به پلیس اطلاع میدن، پلیس توی محل حضور پیدا میکنه. بعد از بررسی هایی که انجام میشه و با حضور پزشکی قانونی و خانواده مرسا شهنازی متوجه میشن که این پیکر متعلق به مرسا شهنازی گم شده است. توی بررسی های بعدی که پلیس انجام میده، یعنی نحوه افتادن اون کیسه و آسیب هایی که اون جسد دیده، متوجه میشن که از یکی از خونه های اطراف انگار پرت شده توی اون لوکیشن. به این نتیجه میرسن که باید خونه های اطراف، یعنی خونه هایی که مشرف به این فضای خونه نیمه کاره بودن رو مورد بررسی قرار بدن. همه همسایه ها رو مورد بازجویی قرار میدن، با همه صحبت میکنن. این نکته رو هم باید در نظر داشته باشیم که خانواده شهنازی یک خانواده بی‌آزار بوده و هیچ دشمنی هم نداشته. طبق گفته های خود پدر خانواده و همسایه ها آدم های مطمئن و امینی توی اون محل بودن و هیچ دشمنی با این خانواده هیچ کسی نداشته. این یه مقداری موضوع رو پیچیده تر میکنه. همسایه ها رو دونه دونه سر میزنن، مورد بررسی و بازجویی قرار میدن تا اینکه میرسن به خونه همون راننده تاکسی که عکس این بچه رو به شیشه ماشینش زده بود. وارد خونهشون میشن. خب این شخص یک پسر 25 ساله به اسم ایمان داشته. خب از همون ابتدایی که وارد میشن و با این پسر صحبت میکنن بهش مشکوک میشن، به خاطر اینکه صحبت‌های عجیبی میکرده، ریاکشن‌های عجیبی نشون میداده و زمانی که ازش سوال میپرسیدن یا حرف میزدن راجع به گم شدن این بچه، اون خیلی سربالا و پرت و پلا جواب میداده. اینکه حالا خیلی مهم نیست برای من و مثلا من سرم به کار خودمه و یک صحبت‌های اینجوری. یک اتفاق دیگه‌ای هم توی اون خونه میفته، یعنی کاراگاهان به یک چیزی توی این خونه مشکوک میشن. چی؟ کیسه هایی شبیه به اون کیسه‌ای که جسد توش پیدا کردن توی اون خونه وجود داشت، یعنی گوشه خونه بوده و یکی از کارگاه‌ها اون رو میبینه و نظرش رو جلب میکنه. خب همین دوتا مورد کافی بود برای اینکه ایمان رو دستگیر بکنن و برای ادامه بازجویی و جدی‌تر شدن بازجویی ها به اداره آگاهی منتقلش بکنن. ایمان دستگیر میشه و به اداره آگاهی میره. خب در وهله اول همون صحبتاش رو تکرار میکرده، من خبری ندارم و هیچ ربطی به این موضوع ندارم. اما توی بررسی ها متوجه یک موضوع عجیب و البته کمک کننده به روند این پرونده میشن. اینکه توی روز
دقیقاً گم شدن مهرسا، ایمان توی خونه تنها بوده. پدر مادرش خارج از شهر بودن و ایمان توی این خونه تنها بوده و با توجه به این احتمال هر چیزی رو میشد داد. بعد از ادامه بازجویی ها به هر حال ایمان اعتراف میکنه. ایمان تعریف میکنه، میگه اون روزی که این اتفاق افتاد، یعنی روز گم شدن مهرسا، من سر کار بودم، با همکارم داشتم برمیگشتم به سمت خونه که منو برسونن. میگه توی ماشین توی موبایلش داشت فیلم های حالا غیر اخلاقی و مستهجن نگاه میکرد، به منم نشون داد و من تا برسم خونه داشتم این ویدیوها رو نگاه میکردم. میگه زمانی که از ماشین پیاده شدم این تصاویر همش توی ذهنم مرور میشد و به گفته خودش حالا شهوت یا وسوسه روی اون غلبه میکنه و زمانی که به خونه میرسه متوجه میشه که مهرسا توی کوچه داره بازی میکنه. میره داخل خونه، داخل حیاط، مهرسا رو صدا میکنه. زمانی که این بچه به سمت اون خونه و حیاط میره، بچه رو داخل میکشه، در میبنده و به اتاق خواب میبرتش. ولی این بچه خیلی جیغ و داد میکرده. به گفته خودش میگه متوجه شده بود که میخوام چی کار بکنم، خیلی جیغ و داد میکرد. میگه من خیلی ترسیدم، دوباره اون رو به حیاط آوردم، در حیاط هم باز کردم تا بچه رو ول کنم توی کوچه بره، ولی همچنان داشت جیغ و داد میکرد و یه لحظه گفتم اگر این الان بره بیرون و به پدر و مادرش به بقیه بگه آبرو حیثیت من و خانوادم میره. میگه ترسم بیشتر شد، نمیدونستم باید چیکار کنم. در رو بستم، بچه رو دوباره آوردم تو. بچه رو بغل میکنه، میبره روی پشت بوم. خب پشت بوم خونه اینا دیواراشو ساخته بودن، بلند بود از بیرون، یعنی دید نداشت. میگه هنوز داشت جیغ و داد میکرد و من تنها چیزی که توی اون لحظه میخواستم اینه که این فقط ساکت بشه، جیغ و داد نکنه، چون استرس و ترس من داشت بیشتر میشه. اما خب مدام داشت سر و صدا میکرد. میگه من چسبوندمش به دیواری که اونجا بود، دیوار پشت بوم، و گلوش رو فشار دادم. میگه انقدر محکم فشار دادم بعد از چند لحظه پیکر این بچه بدون جون و بدون رمق روی زمین میفته. میگه بعد از اینکه این اتفاق افتاد انگار به خودم اومدم و پشیمون شده بودم که دیگه پشیمونی فایده نداشت و توی اون لحظه داشتم فقط به این فکر میکردم که این رو باید من از خونه بیرون ببرم، یه کاری باید بکنم که قتل گردن من نیفته یا این گردن من نباشه. میگه تنها چیزی که تونستم بهش فکر بکنم اینه که خب یهو یادم اومد که خونه بغلی ما، یعنی دیوار به دیوار ما، یک خونه نیمه کار است. میگه رفتم توی خونه خودمون، یک کیسه سفید رنگ برداشتم و بچه توی اون کیسه قرار دادم. یک نردبون گذاشتم بغل دیوار، چون دیوارای پشت بوم بلند بود. یک نردبون گذاشتم بغل پشت بوم و این بچه رو از نردبون بالا بردم و پرتش کردم توی خونه بغلی که در حال ساخت بود. و بعد از اون هم برگشتم خونه. تمام تلاش و تمرکزم این بود که حرفی نزنم، صحبتی نکنم و رفتارم عادی باشه که کسی به من شکی نکنه. و میگه من مادرم متوجه تغییر رفتارم شده بود و ازم پرسیده بودش که چی شده دوباره، رفتار چرا انقدر عجیب شده، نکن دوباره زن میخوای؟ و منم همین رو بهونه کرده بودم و میگفتم آره من زن میخوام و باید برای من زن بگیرید و خواستگاری برید. 4 روز از گم شدن این بچه گذشته بود. زمانی که جسد رو پیدا میکنن تعریف میکنه، میگه من دیدم سر و صدای وحشتناک و جیغ و داد و گریه و اینا داره از توی کوچه میاد. میگه رفتم داخل حیاط پشت در و متوجه شدم که جسد رو پیدا کردن. خیلی ترسیده بودم و تنها چیزی که بهش فکر میکردم توی اون لحظه اینه که خدا کنه که خونه ما نیان و خدا کنه که نفهمن کار کی بوده. بعد میگه داخل خونه اومدم و بعد از چند دقیقه
مأمورهای نیروی انتظامی وارد خونه ما شدن و بعدم صحبت‌هایی که شد و شکی که به من کردن و من رو دستگیر کردن و به اداره پلیس آوردن. بعد از دستگیری ایمان همسایه‌ها کاملا تعجب کرده بودن و براشون باورپذیر نبود، به خاطر اینکه خانواده ایمان یک خانواده بی‌آزار و آبرومندی بودن و از خود ایمان هم کسی توی اون محل هیچ بدی ندیده بود، هیچ رفتار تندی ندیده بود و قبول کردن این اتفاق خیلی براشون سخت و غیر قابل هضم بود. اما ایمان 25 سالش بوده، تحصیلاتش در رشته مواد غذایی بوده، توی یک کولرسازی کار میکرده. به خاطر ضعف بینایی که داشته از خدمت هم معاف میشه و دختر یکی از فامیلاشون رو دوست داشته و خیلی به مادرش اصرار میکرده که براش برن خواستگاریش کنن، اما به دلیل شرایط مالی بد و ضعیف خانواده ایمان خیلی این موضوعی نبود که بتونن تو اولویت بذارن و این وصلت سر بگیره. به خاطر همین این اتفاق تا اون لحظه نیفتاده بود. توی محلشون یک سوپرمارکتی بوده، یک جوونی اونجا کار میکرده. توی صحبتاش با پلیس میگه من با ایمان 8 سال همکلاسی بودیم. میگه خب ایمان خیلی علاقه به درس نداشت، اما هیچ اختلال روانی یا مشکلی هم من ندیده بودم ازش. یعنی تا حالا، یعنی تا زمانی که بخواد دستگیر بشه، از زمان مدرسه حتی تا زمانی که بخواد دستگیر بشه، میگه من ندیدم این با کسی بحث بکنه، دست به یقه بشه، دعوا بکنه و این احتمال رو اصلا نمیدادم که یک روزی همچین کاری بخواد ازش بر بیاد. میگه توی زمانی که این بچه گم شده بود تو اون چند روزه، اینش خیلی برای من عجیب بود که ایمان خیلی عادی رفتار میکرد. یعنی هر شب میومد از مغازه نوشابه میخرید و حتی یک بارم راجع به این بچه صحبت شد، ازش پرسیدم، نظرشو پرسیدم، گفت من سرم تو کار خودمه، خیلی توی کار اینجوری یا کار بقیه دخالت نمی کنم. و پدر ایمان دوست صمیمی پدر مهرسا بود، خیلی با هم رفیق بودن و یه جورایی اینا امین محله بودن. یعنی اگر اتفاقی توی محله می افتاد اینا می رفتن پیگیری می کردن. حالا موضوع اگر کوچه و خیابون بود از شهرداری پیگیری می کردن و هوای محل و بچه محلاشون رو داشتن. اما خب داغ فرزند برای پدر مهرسا خیلی سنگین‌تر و عجیب‌تر از رفاقتش با پدر ایمان بود. به خاطر همین پدر مهرسا تقاضای قصاص رو داشت و با دستور قاضی شعبه 211 دادسرای عمومی انقلاب مشهد صحنه میخوام چند تا از سوالهایی رو بگم براتون که از ایمان توی دادگاه قاضی میپرسه. ازش پرسیده بودن که چرا اون بچه رو توی خونه همسایه انداختی. میگه خب توی اون لحظه من هیچ چیزی به ذهنم نمیرسید و کلا میترسیدم از خونه برم بیرون و تنها کاری که میتونستم بکنم اینه که فقط از خونه این بچه رو خارج بکنم و تنها راهی که وجود داشت خونه نیمه کاره‌ای بودش که کنار خونه ما بود. توی سوال بعدی که ازش میپرسم میگن وقتی عکس این بچه رو روی ماشین پدرت دیدی ناراحت نشدی، عذاب وجدان نگرفتی؟ میگه چرا، من خیلی ناراحت شدم و وجدانم راحت نبود ولی جرأت حرف زدن هم نداشتم و خیلی ترسیده بودم. ازش پرسیدن خودت ریشه این اتفاق رو توی چی میبینی؟ جوابی که میده اینه که میگه خب دلیل زیادی میتونه داشته باشه، به نظر من یه دلیل یا دو دلیل نیست
که سرنوشت من رو اینطوری رقم زده و اما من نمیخوام این اتفاق رو گردن کسی بندازم، کسی رو مقصر بدونم و مقصر اصلی و نهایی قطعا خودمم. ازش پرسیدن اگر با خانوادت کسی همچین کاری بکنه چی کار میکنی و ریاکشنت چیه؟ در جواب میگه من خونشون رو میریختم، اگر کسی به خانواده من چپ نگاه کنه من اصلا نمیتونم تحمل بکنم و قطعا برخورد شدیدی باهاش میکنم. بهش میگن غیرتی هستی؟ و جواب میده که آره خیلی، به طوری که من حتی توی محل کارم اگر همکارام یا دوستان با هم شوخی ناموسی میکردن بهشون تذکر جدی میدادم. و سوالی که ازش میپرسن اینه که میدونی چه حکمی در انتظارته؟ و اون جواب میده که آره میدونم، حکم من اعدامه، اما همچنان امید دارم به بخشش خانواده مهرسا. و اما در نهایت حکم اعدام ایمان صادر میشه، ولی تا به این لحظه که این ویدیو داره ضبط میشه و من با شما دارم صحبت میکنم هیچ خبری مبنی بر اجرای حکمش در دست نیست. ما با چیزی که توی این پرونده روبرو هستیم یک انحراف جنسی دیگه در حقیقت اگر بخوایم اسمشو بذاریم. اما انحراف جنسی چه تفاوتی با اختلال جنسی داره؟ بذارین اینجوری توضیح بدم. ببین، اختلال جنسی یعنی که شما یک فانتزی جنسی دارین. مثلا یک کسی توی رابطه اگر بخواد لذت ببره باید یک شیء خاصی باشه، باید یک لباس خاصی باشه، باید یک لوکیشن خاصی باشه. این رو بهش میگن اختلال جنسی که ایرادی نداره، هر کسی توی ذهن خودش، توی خلوت خودش، یه چیز شخصیه. اما چه زمانی به انحراف جنسی میره؟ زمانی که این اختلال بیاد وارد جامعه بشه و باعث آسیب زدن و آسیب رسوندن به یک شخص بشه که اینجا دیگه قانون وارد عمل میشه و طبق قانون شما مجرم هستی و باید مجازات بشی. اگر دارین برنامه من رو میبینی و اختلالات جنسی داری، فانتزی های عجیبی داری که یه وقتی شاید نتونی کنترلش بکنی، پیشنهاد من اینه که حتما برای درمانش یک اقدامی بکنید. پیش مشاور میتونید برید که هم بتونید کنترلش بکنید هم بتونید درمانش بکنید، چون فقط یک لحظه است که از اختلال برسید به اون انحراف و یک اتفاق عجیب رو برای خودتون، آدم‌های دیگه، خانواده‌تون رقم بزنید. همه کسایی که مرتکب همچین جنایت‌های، همچین اتفاقاتی میشن، زمانی که باشون صحبت کردن و صحبت میکنی از قبل برنامه‌اش رو نداشتن و از قبل نمیخواستن. توی یک لحظه این تصمیم رو میگیرن، مثل تصمیمی که ایمان گرفته، اومده رسیده در خونه، بچه رو صدا کرده و یه لحظه بغلش کرده و رفته داخل خونه و دیگه نتونسته برگرده به مسیری که اصلا نباید توش پا میذاشته و قدم میذاشته. اینه که از شما خواهش میکنم به این اتفاقها دقت بکنید. امیدوارم که همیشه سالم و بدور از خطر باشید. مثل همیشه میگم مرسی که تا اینجا برنامه رو دیدید. دمتون گرم، تا اینجا همراه من بودید. اگر هنوز من رو سابسکرایب نکردید کانال من رو سابسکرایب کنید و نظراتتون رو برام کامنت کنید. دونه دونه‌شون رو میخونم و توی برنامه اعمال میکنم. خداحافظ.